الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. به نام خدای بخشنده و مهربان. جزء سوم، ذکر فضیلت انبیا یکی بر دیگر و به خاطر همکلامی و یا درجات مختلفی که خداوند متعال به انبیا علیهم السلام داده، ذکر معجزات و بینات آنها رو خداوند متعال ذکر می کند. رکوع دومم ذکر اعظم آیت فی القرآن که آیت الکرسی است و دارای برکات و فضایل خیلی زیادی هست و امر به خواندن این سوره شده در هر حالت و خصوصا بعد از نماز پنجگانه. و بعد از اون خداوند متعال ذکر مناظره ابراهیم علیه السلام رو با نمرود بیان می کند. زمانی که نمرود الوهیت رو مدعی می شود و خود را مسجود و معبود می داند و مردم را مسخره می کند، ابراهیم علیه السلام با حجج و براهین و دلائل ثابته مدعی الوهیت و مسجود مردم را شکست داده ذلیل می کند. حاصل این می شود که بعضی از دوستان اشکال می گیرد که مناظره چیز خوبی نیست. گاهی وقت مناظره وقتی با دلایل شرعی باشد و به خاطر نفی دین باشد، مثل تبلیغ و تصنیف و تدریس و وعظ و نصیحت و جهاد و امامت و خطابت، مناظره هم یک حصه دین است و از فواید خالی نیست. چون ابراهیم علیه السلام وقتی میدانست که این گناه است هیچ وقت نمی کرد و انبیا معصوم می باشند و خطا هیچ وقت نمی کنند. بعد از اون خداوند متعال حرمت سود رو بیان می کند که این جنگ با الله است و وقتی کسی با کسی جنگ می کند سرمایه بزرگ اون رو از بین می برد و سرمایه بزرگ من و شما ایمان است که با خوردن سود خداوند متعال آن را از بین می برد. الله حفاظت من را بفرماید و کسانی که این را حلال دانسته و می خورد اینها از اسلام بیرون می شود و به کفر پیوسته می شوند و کسانی که توبه نمی کنند و اصرار دارند اما مسلمان هستند خطر سلب ایمان است. چون یک درهم سود گرفتن 70 مرتبه با مادر خود از زنا کردن بدتر است. خداوند متعال ما رو حفاظت بفرماید. بعد از اون ذکر قصه عزیر علیه السلام و همچنان ذکر خرج کنندگان در راه الله که خدا چی عوضی به اینها میدهد ذکر شده و ذکر معاملات و داد و ستد آن را شما بنویسید با هم دیگر، فاکتبوا بینکم کاتب بالعدل. و همچنان انتهای این سورت بقر با یک دعای مفیدی و خیلی زیبایی که وقتی انسان در اعمال کسالت و سستی می آید و همچنان انسان خطاکار می شود و گناهگار می شود و در احکام الهی کوتاهی می کند، الله این دعا رو به ما تعلیم داده که بگویید که ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. آمین. بعد از این خداوند متعال سوره آل عمران رو ذکر می کند. آل عمران یعنی فرزندان عمران که ذکر تفصیلی آل عمران در این سوره اومده و عمران اسم یک شخصی بوده و آل عمران یعنی فرزندان عمران. ذکر وفدی که از نصارا پیش رسول اکرم صلی الله علیه وسلم از 60 نفر اومدن به خاطر که بگوین برای رسول اکرم صلی الله علیه وسلم که عیسی علیه السلام با این دلیلی که اون مثلا کلمت الله هست و روح الله هست، این روح خدا هست و خود خدا هست و الوهیتش ثابت است. و بعد ادعا کردن که ما شعرای خیلی قوی داریم، شاعر خودشون رو جلو کردن. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم حسان ابن ثابت رو رضی الله عنه رو جلو کردن و آنها رو شکست دادن با شاعری خودش. و همچنان اینا گفتن که ما خطبا داریم. وقتی خطیب خود رو جلو کردن رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ثابت ابن قیس رو جلو کرد. وقتی خطابت و فصاحت و بلاغت آن را دیدن اونها شکست خوردن و ساکت شدن. و بعد از اون رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دلایلی که با اونها گفت درباره عیسی علیه السلام ثابت کرد که عیسی علیه السلام بنده الله است و این کلمت الله است و این اله نیست و معبود نیست. این رو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم برای اینها ثابت کرد. ذکر جرایم یهود اینجا شده که قتل انبیا و تمسخر و ایذا رسانی به مؤمنان، ظلم و تشدد میکردن. این رو خداوند متعال ذکر میکند و بعد ذکر میکند که باید انسان دانست که محبت قلبی با این دشمنان الله این ناجایز است که به این موالات میگن و موالات حرام است
با اینها. و اما مدارا و تجارت و کاروبار و بعضی از سازندگی هایی که در بین کشورهای اسلامی و غیر اسلامی وجود دارد، البته از علما باید پرسیده شوند که چه نوع تعلقات رو میتونیم با اینها قائم بکنیم، به شرطی که به منافع اسلام، به تجارت اسلام و به کشورهای اسلامی اینها ضرر نرسانند و معاملاتی با اینها ضرر به مسلمان ها و به کارهای مسلمانان نرساند. آن موقع از علما پرسیده اجازت هست و شریعت اجازت میدهد. ذکر مادر مریم شده که زمانی که اینها نظر کردن به خاطر الله که خداوند متعال به من فرزندی بدهد، انشاءالله این رو برای دین وقف میکنم. و مادرش که حنه بنت فاقوز این نظر رو کرد و خداوند متعال برایش دختر داد و تعجب کرد که یا الله من پسر خواسته بودم و شما برای من دختر دادید. خداوند متعال برایشان فرمود ولیس الذکر کالانثی، خیلی جمله زیبایی برایش الله جل شانه فرمود که آن چیزی که تو خواسته بودی من به جای اون آن چیزی را که من برای تو دادم اون خیلی زیبا و بهتر است. و اینی سمیتها مریم، گاهی وقتا ما بر دختر خیلی نگران میشیم ولی خداوند متعال اگر بخواهد از دختر خیلی کارها میگیرد که پسر نمیتواند آن کارها را درباره دین انجام بدهد که دختر انجام میدهد و اینجا فضیلت یک دختر بیان میشود. و همچنان خداوند متعال این فرزند رو برای این داد و مریم علیه السلام شخصیتی بودن که وقتی کلما دخل علیها زکریا المحراب وجد عندها رزقا قالت یا مریم انا لك هذا قالت هو من عند الله. این حقیقت رو و این قدرت الله جل شانه رو وقتی زکریا علیه السلام دید در حالی که خودش پیر بود، خانومش پیر بودن، فهمید که الله جل شانه به سببی محتاج نیست، از الله خواست که خدا برایش فرزند بدهد. الله جل شانه برایش یحیی علیه السلام رو داد. پس وقتی شما ولی رو میبینید، حاصل از این قصه ولی رو میبینید، از ولی میخواهید، این عیساییت است. ولی رو دیده، کرامت اون را دیده، از الله میخواهید، این کار مسلمان است. و در انتها خداوند متعال ذکر پیدایش عیسی علیه السلام رو اینجا کرده که این از کلمه کن بدون اسباب ظاهری خداوند متعال این رو به دنیا آورد و رد نظریه تثلیث رو خداوند متعال در اینجا بیان کرد. و الله جل شانه برای عیسی علیه السلام فرمود که انی متوفیک و رافعک، که این تمام مکرها و حیله ها و دروغهای یهود رو خداوند متعال با خاک یکسان کرد و فرمود انی متوفیک، من تو رو وفات میکنم و تو رو بلند میکنم و مطهرک من الذین کفروا، و تو رو حفاظت میکنم و پاک میکنم از اون چیزایی که کافران درباره تو میگوید. این تسلی بوده. پس نظریه اهل سنت و الجماعت همین است که عیسی علیه السلام در آسمان ها هست و من حیث امتی خواهد آمد و جهاد میکند و انشاءالله در این روی کره خاکی یک نفر کافر هم نمیماند و در زمانه اون همه خواهند مسلمان بود در کره خاکی. انشاءالله اگر در زندگی ما آمد نیت بکنیم که ما سپاهیان عیسی علیه السلام باشیم و اگر در زندگی ما نیامد نیت بکنیم اگر اون آمد انشاءالله که ما از معاونین و همکاران عیسی علی نبینا علیه السلام خواهیم بود. انتهای این جزء واقع مباهله هست و همچنان عهد گرفتن خداوند متعال از تمام انبیا که اگر این تمنا رو بکنن که اگر رسول اکرم صلی الله علیه وسلم آمد لتؤمنن به و لتنصرن. این تمنا رو خیلی از انبیا کرده بود، این عهد رو خداوند متعال از انبیا گرفته بود. پس ما هم که ایمان بر رسول اکرم صلی الله علیه وسلم داریم و فضل و کرم الله است که ما در امت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم هستیم و اتباع اون را و متابعت اون را بر جان و مال و زندگی خودمون ترجیح بدیم و از همه جلوتر بدانیم و ان شاء الله که هر آیه این قرآن رو شنیده به نیت عمل و به خاطر پیاده کردن در زندگی خود به این نیت گوش کنیم تا خداوند متعال به ما عمل توفیق رو بدهد. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.